خسته نباشید. دوستمون که حال شما خوبه؟ خیلی ممنون. سلامت باشی. خوش آمد. خوش آمد. با چی باید بنویسی؟ جدی؟ منم بنویسم. آقا همه تو میبینی که ببین وقتی این کوبه های در رو میزدن این صدا این وسط خیلی چه هشتی زیبایی هم هست واقعا. همینجا احتمال یه 100 سال باید باشه. خب الان زیر زمین دیدنمون تموم شد و ما اینا تابش میدیم و این دول میره پایین. در کوچه های تاریخی و کاهگلی همونطور که میبینی خیلی آرامش بخشه. این گفتیم غذای دمپختی دمپختی. برنج لنجان و هم گوشت همین منطقه. لباس بختیاری میپوشه. به به. آها این شلوارشه. این هم لباس بختیاریه دیگه. عروسا بالا نشونه دمادار رو صندلی سر عروس گل بریزین سر داماد اشرتی. ما توی منطقه زندگی میکردیم که 100 سال پیش ما دکتری داشتیم به نام دکتر هادیخان عبداللهی. استان اصفهان و منطقه بزرگ لنجان و شهر تاریخی تاد. این برج خیلی زیبا بود. واقعا من برج کبوتر خیلی رفتم. این فرق داره. اما همین غلام گردشه هستش دیگه اینجا. به اینجا میگن کفشکن. اینجا 2 تا کفشکن داره. خانه تاریخی 250 الی 300 ساله بوده. تاد را سرزمین سرسبز ما بین 2 کوه عرض میکنه. یعنی اینقدر این منطقه‌ای که شما می‌بینید حتی یه مسجد هنوز وجود داره. خرابه‌های این مسجد یکی از خرابه‌های این مسجد هستش که مسجد کریم آباد بهش گفته می‌شده. بله. و حدود شاید بتونم بگم به دوره سلجوقیانم هنوز اون دیواره‌های قلعه وجود داره که اینجا اصلا خودش یه بخشی بوده، خودش از تاج جدا بوده. وقتی که یاغی ها به خاطر وجود دشمن ها و یاغی ها حمله می‌کردن، مردم کریم آباد در آسایش نبودن. وقتی که کم کم منازلشون خب رو به فرسودگی میره و حمله یاغی ها به تاد میان و به تاد مهاجرت میکنن و حدود 110 سال پیش دقیقاً تا 115 سال پیش میان تاد و جزء مهاجرینی هستن که به تاد میان. که همطور که نگاه میکنید برجشون همونا برج کریم آباده که توسط حاج ابراهیم کیانی ساخته میشه. حدود 120 سال پیش به دوره احمد شاه قاجار بوده. بله. ولی از این سمت به بعد این زمین ها رو بهش میگن لورسگون به لفظ عامیانه، اما لورسکان هستش. حالا به خاطر زمین هایی که نمیدونم و این زمین ها ارباب رعیتی بوده که 2 تا برج 2 قلو لورسکان که میگم که اینا قدمتشون خیلی کمتره و حتی میگفتن که در زمانهای قدیم یه پلی اینجا بوده که مردها برای شب نشینی به این برج ها می اومدن و اینجا حتی ارباب ها یه قلعه‌ای هم بوده اینجا، یعنی کنار این 2 تا برج یه قلعه‌ای هم بوده. فکر کنم ببخشید اینجا دیواره هاشه ببینید اینجا بوده که می اومده ارباب مثلا هفته به هفته می اومده از کشاورزا مثلا حالا کارهایی که برای زمین هاش بوده، حالا پولی چیزی یا کارهای بهشون میداده یا در مورد زمین ها و رسیدگی به زمین ها صحبت میکردن. به این صورت به تاد مهاجرت میکنن. بریم این چیزا رو خونه رو ببینیم. عمل کردیم. دیدی گفتم آقای نباید بریم سمنو رو بگیریم. آره بریم سمنو منتظر هستن. و میریم برای یکی از سنت ها و نسل های قدیمی شهر تا سمنو هستش که ما الان هنوز قنات اینجا وجود داره. ولی میشه بریم حالا. بله مثل قنات میرزا عبدالحسین، قنات سلام.
سلام سلام یالا سلام چطوری خوبی سلامتی احواله خوبی قربون شما خسته نباشید بفرمایید سلام احوال شما خوش آمدید حال شما خوبه سلامتی خسته نباشید سلامت کار سمنوشون بی نظیره توی شهر کار و فکر کنم منطقه هم هستین درسته خانم باقری؟ خیلی کم. خسته نباشید سلامتی دوستمون خوش که آمد. حال شما خوبه خیلی ممنون سلامت خوش آمد خوش آمد. خب آقایون در چه حالن آقایون خوبه خب خسته دارن نباشید. از پرسجو شما باز چایی رو خوردید دیگه ما چایی رو نخوردیم باز شما جلوتری از ما باز شما از ما آقا رو معرفی نکردیم آقای رسول باقری فرزند عبدالله که خونه پدرشون باقری به به. هاشم خانی فروختن و الان اقامتگاه شده بسیار عالی و داربستبند منطقه هست بسیار عالی زنده باشی سلام انشالله که سلامت باشید این واقعا یه سمنوی لشکریه دیگه بله بله دیگه برای جمعیت مثلا شاید 500 600 نفر رو سمنو برای 500 600 نفر میخورن شاید 200 300 خانوار میدیم تو خونه. از اول ما توضیح میدید از کجا شروع کردیم چیکار کردیم که ما 2 روز گندم میخیسونیم بعد از 2 روز 3 روز هم میریزیم تو یه پارچه روزی یه مرتبه آبشون میدیم بعدم میریزیم تو آشپالون رو یه دفعه صبح یه دفعه بعد از اون آب بهشون میدیم و بعدم خوردشون میکنیم و چرخشون میکنیم شیرش رو میگیریم بعد اینکه شیرش گرفتیم صاف کردیم میریزیم تو همین دیگی مسیا آرد بهش اضافه میکنیم تا میاد قل بیاد همینطور باید هم بزن بله باید هم بزنیم بعد که هم زدیم تا آخر شد وقتی که سفت شد 7 مرتبه بهش آب میدیم درست میزن 7 مرتبه بهش آب میدیم بعد 7 مرتبه هم شب که شد آتیش درست میکنیم به خاطری که دم بیفته میذاریم رو دم دیگ یعنی با آتیش زغال بهتر میشه شب میذاریم آتیش ها رو درش نه رو درش زیرشا خاموش میکنیم آتیش میذاریم روش درسته خانم باقری یه شعرم قدیمی ها پادیک سمنو میپختن البته من تو کتابم من فراموش کردم میتونی برام بخونی برای یه شعر قدیم پادیک سمنو میپختم من یادمه من نوشته بودم نه این نبوده یه چیز دیگه بوده اینا من بلد نیستم. سلام حالا شما خوبی من تو کتاب نوشتم بعد یه ضرب المثلی هم هست که میگن که مگه میخوای دیگ سمنو بذاری یه چیزی هم که میخواستم با شما گفتید مگه میخواین برای لشگر بذارید کلا خب سمنو خب اصلا معروفه دیگش یا حالا پختش باید بسیار زیاد باشه دیگه در خدمتتون هستیم معمولا خانم‌های همسایه و دوست آشنا جمع میشن برای اینکه هم زدنش کلی کار می‌کنن بله بله صبح 10 نفر بودن 6 و نیم اومدیم صبح تا سلام بسیار عالی. خسته بفرمایید خانم خوش آمدید بفرمایید شما اومدید کمک کنید داره مادر هم بزنن اینا بدم فیلم بگیم مادر میخوان بگیم خونه کی نوشته ها چیه؟ اینجا خانم اینا حاجت هاشونه می نویسن دنبال ازدواجی خونه تات ببرش اینا رو حاجت هاشونه می نویسن بعد میگن که انشاءالله برآورده میشه هر که حاجت داره واقعا کلمه حاجت آقای چیه؟ ازدواج دنبال شوهر میگرده یا دنبال فرقی نداره ولی به آره دیگه نه سوسکونه دیگه براش واسه بالا بزنید با خود ما الان مثلا نزدیک شاید 100 سالی هست که این سمن رو خانواده میپزن با چی باید بنویسی؟ جدی؟ منم بنویسم آقا همه تو میبینی که خسته نباشی خانم این فکر کنم دیگه برای شب حاضر میشه دیگه درسته؟ برای فردا هفت صبح
خدا سلامتی بده به شما، انشالله که حاجتاتون برآورده بشه. خدا نگهدار شما. خدا نگهدار. سلامت باشید. خواهش میکنم. خدا نگهدار شما. قنات سربازی یکی از قنات‌هایی بوده که توی شهر تار تنها قناتی بوده که سرپوشیده نبوده، به خاطر هم بهش میگفتن قنات سربازی و آبش چون آب خوبی بوده این قنات میره برای کاویان، میرفته برای مردم کاویان، معروف بوده به قنات کاویان و از این مسیر عبور میکرده. قنات نداریم، خوش شده یعنی؟ بلن که همه قنات ها خوش شده، 100% 30 سال پیش خوش شده. این خونه بله. این خونه حاج حسین انصاری هست، یکی از مردان بزرگ نیک این منطقه بوده که حدود ببینید مردم این منطقه کشت خشخاش هم داشتن و تریاک هم درست میکردن. مهر دست ایشون بوده، یعنی مهری که دولت پهلوی داده بوده دست حاج حسین انصاری بوده که مهر رو وقتی مردم تریاک رو درست میکردن این مهر رو میزده، اون پول رو به اینا میداده از طرف دولت بهشون. حتی من مهرم داخل کتاب دارم. الان نداریم از مهر شده. مهر رو داریم، مهر رو داریم، عکسش هم داریم. ولی خب منزل حاج علی جعفری بوده که مرحوم حاج علی که میگم من عبدالرضا با هم اقوام بوده. بله پسرعمو بودن، این دوتا با هم پسرعمو بودن. آقا رضا با آقا رضا بوده. بله منزل قدیمی بوده و این رفها نشون میده که اینجا اتاق بوده، منزل بوده و فکر کنم منزل حاج عزیزالله جعفری بوده. از نظر معماریش خدمتتون عرض کنم ما چیزی که متوجه شدیم خیلی از کوچه های تا دست کنده، یعنی توجه کنید اون قسمت رو اگر بگیرید اونا چینه هست که انسان اینها رو روی هم گذاشته، اینا چینه بهش میگن، ولی اینجا خاک دژ محکم همین منطقه است و بعضی از کوچه ها رو خاک سرخه و بعضی از کوچه ها نشون میده که خود انسان ها دست کند رفتن جلو. زیر زمین خونه ها هم دست کنده، فقط تاق روش میزنن، یعنی تا اینجا دست کنده و از اینجا برداشتن خشت گذاشتن. یعنی تا اینجا جزئی از خاک بوده برداشتن تراشیدن و باراش در واقع چینه و این چینه نیست، اون طرف مشخصه. بریم تا اون طرفی که کوچه. بله بفهمید. حالا اینکه چه زحمت کشیدن و این چندم نمیدونی. بله یکی از گذرهای قدیمی بوده که من میگم یادمه هنوز. بعد از این سمت میرفتم مسجد چی جایی بوده که مسجد توت دوقلو بوده، بیشتر برای حاجت هاشون از این توت استفاده میکردن و از این بیشتر از این گذر عبور میکردن برای باغ و جایی. تا اینجا مثلا الان میخوام چینه رو بگم، این تا اینجا چین است، مشخصه از ترکاش و جنسش، بعد خشت اومده ولی اونجا مشخص بود دست کنده. این الان این چین است. خسته نباشید. احوال شما؟ حال شما خوبه؟ خدا قوت. مسافر میبرید با؟ سرویس میبرید. و همه کاراشون خودتون انجام میدید داره؟ جایی که بتونیم خودمون انجام. دست شما در نکنه. خدا قوت. یکی از مسجدهای قدیمی بوده که معروف بوده به مسجد توت دوقلو. یه توتی قبلا اینجا بوده که به هم چسبیده بوده. مردم آبادی شهر تات اعتقاد داشتن که اگر دور این توت ها بخورن به حاجتاشون میرسن، مخصوصا دور توت ببین وسط توت تاب میخوردن. این 2 تا توت بوده، من از وسط این توت میمدم رد میشدم 3 بار که هر بریم مثلا زنی که حامله نمیشده به این اعتقاد داشتن اگر وسط این توت 3 بار تاب بخورن به حاجتاشون میرسن. با این موسوی حاجتاشون هم اینجا نوشتن و شمع هم روشن کردن، مثلا نوشته خدایا یه خونه بزرگ 500 متری خدایا یه عروس خوب، اون ورودیش نوشته خدایا یه عروس. اینجا یکی از گذرهای تاریخی تات هستش
گذر بازار. این گذر بازارچه هستش، چون تعداد زیادی باب مغازه توی این مسیر هستن که هنوزه یکیش 2 تاش هنوز هستش. آقای هاشم بفرمایید. از این طرف میخوایم بریم قدیمی. پشت بام خونه ها رو میبینید که کاهگلیه و طاق و چشمه مشخصه. قسمتی که این گذر کوچه نون میگم که محل رفت آمد خود ساکنین اینجا بوده. گذر اسم خاصی نداشته، ولی گذر والی گذر بازارچه بوده، گذر حاجی خان هستش به خاطر طبیب حاجی خان. و چقدر خوبه این خونه‌های قدیمی هنوز که هنوزه حفظ شده این درها. بله بکنم هنوز هم زندگی میکنم. بله بله ببینید متوجه بشین. خواهیم بریم خونه‌شون رو ببینیم. حالا سلام خوبی؟ دست شما دارم. یا الله منازل قدیمی هستش. ببینید به این قسمت هشتی میگن، قسمتی که به قسمت های وقتی که حالت دالا مانند اول خونه هشتی گفته میشه، چون به صورت ببینید هشتی هسته، هشت هستش. بله و درسته دیگه. بله اومده داخل. به حیات های خونه اوشا میگفتن. اوشا آره اوشا حیات خونه بوده. بله بسیار عالی. آقا دست شما در نکنه. یکی از هشتی های زیبام آقای موسوی اینجا بوده. ببینید که اگر صدای زنگ می اومده این صدا چند برابر می شده. آره به همین در. ببین وقتی این کوبه های در رو می زدن این صدا این وسط خیلی چه هشتی زیبایی هم هست واقعا. بخشید شما حالا البته اینجا 2 تا سکو هم و پیرنشین ها و حتی وقتی سوار اسبیا توضیح بدن. هشتی بی زحمت حاج خانم میشه شما در مورد این هشتی ما توضیح بدید؟ چه هشتی زیباییه. منم یه عکس بگیرم بذارم. آره خب اینجا گفتی هشتی چیه خانم؟ اینجا هشته مالی بارورزی بوده. بعدن خاطر رو مثلا اسم و این چیزا می بردن بار می ریختن روی این سکوها، مثلا می ریختن رو اسم و می بردن. آها این سکوها بار حیوان بوده. بار خاطر و اسم و اینا. اونا هم همینطور، اونم همینطور چیز بوده. مثلا زیرش خاک می ریختن زمستونا برای زیر دست و پای حیواناشون که بارونا برف میاد اینا. آره اینجا این درم یه اتاقی بوده. مستند میرفتن توش روزخونی داشتن. یه اتاقی اون اتاق هم نیست همینه بزرگی. اما نمیدونم سرش هستش یا نه. بسیار عالی. سلام. توضیح دادید شما. بله. خب چه هشت خوشگلیه. یعنی اینجا تا اینجا 8 بوده؟ اینجا اتاق اتاق بوده اینجا. نه اتاق نبوده. به خاطر رفعاشون مثل آلان بوده. مثلا شوخ می‌ریختن توی اینا شبا روش می‌گرفتن می‌خوابیدن. چه جالب. گوسفند داشتن. عذرخواهی می‌کنم قدمت این منزل از چند سال پیش بوده؟ شاید 150 200 سال شه. دوره قاج. بعد منزل کی هستش؟ این منزل غلام حسین باقری سعید. منزل غلام حسین سعید باقر سعیدی. منزل غلام حسین باقر سعیدی. این که میگه باقر سعیدی که از تا اصیل ترین طایفه هایی هستش که حدود 700 سال پیش تا 600 سال پیش به تاد میاد و از این باقر سعید 5 طایفه تو تاد هستش. همینه. فامیل باقری. اصلا اون جده من پسر همون باقر سعید بوده. باقر سعیده بله. الان سنگ قبرش تو قبرستون ها. همینجا. اینجا مال یه 100 سال باید باشه. این سنگا مال خیلی قدیمه. سنگاره؟ این سنگا مال خیلی قدیمیه. آره. کجا از این ور باید بریم؟ نه. خونمونو
خونه خودم میخواستم برم مسجد، در مسجد بسته بود. ببخش. حالا اون بالاش خراب کردن پنجدری دورون بوده. حالا ایناش مونده. نه آره همین پنجدریه. در توی این اتاقا در داره. پنجدری رو برو پشت در داشت. این نماها هم خیلی قدیمیه. اینا نما قدیمیه. آره. بخشی خانم این قدمتش ما چند سال پیش بوده؟ به سراش یعنی یه 100 سال باید باشه. 100 ساله بله. آره. به دوره شاید پهلوی برسه. ولی این نداره. نه یه چیزی میزدن بهش داخلش یه چیزی. حاج خانم برای چی اینا رو میزدن؟ این تاقچه یا دوره حیاط روبروش اتاق پنجدری بوده. ببین 5 تا دره. تا اونجا یه ستون اونجا بوده. اینا رو به دوره پهلوی بیشتر چیز آره. بوده. آره ساختش. اون وقت یه راه پله این ور مثال بوده، یه راه پله اون دره بوده، ازش استفاده میکردن. دوباره رو بروی این اتاقا دوباره مثل هم سدری نگاه کن بوده. خب اومدیم الان حمام قدیمی که الان مرمت شده و یه تیکه‌ایش شده زورخونه. الان اومدیم توی حموم قدیمی شهر تات که نزدیک به مسجد ابوالفضله. بیاین جلو تا یه توضیح در موردش بدم. اینجا رو بهش میگن حموم. حموم این وسط چی بوده؟ اینجا جایی بوده که خزینه بوده و توش خار و خاشاک میریختند و گرمش میکردن که از زیر حرارت بزنه و الان این جاهایی هم که هست معلومه که یه حرارتایی میذاشتن و معلوم بوده. بیاین جلوتر تا یکی یکی توضیح بدیم. اینجا در ورودی بوده که از یه طرف دیگه راه داشته، یعنی اینجا یه در دیگه بوده. اینجا سربینه بوده. سربینه جایی بوده که لباساشون رو عوض میکردن، لونی میبستن، پیشخون میبستن و می اومدن و اینجا می رسیدن. اینجا که الان تاریک هست محل دوش ها بوده. دوش های همون قدیمی هایی که می گفتن. اینجا تیکه هایی بوده که استفاده می کردن. این طرف که به اتاق نظافت اشخاص ربط داشته و حتی فاضلابش هم جدا بوده که برای کسی که موهای زائد خودشو میخواسته بزنه یا معروف بوده اینجا به واجبی خونه. ساخت هشتی داره و اونجا اینم وسط همومه که برای نوردهی از اینجا استفاده میشده. یا الله آقای تات، اینجا اومدیم خونه آقای غلام حسین تات که اینجا میشه خونه، این پایینش میشه زیرزمین و اون طرف هم جایی بوده که حیوانات و احشامشون رو نگه میداشتن. بیاین جلو تا توی اتاقا رو بهتون نشون بدیم. اینجا این بافت قدیمی که داره و از سرستونا معلومه که به چندین سال پیش برمیگرده و حتی این سرستونایی که داریم میبینین با اتاقی که توی شاهنشین بوده و به عنوان شاهنشین استفاده میشده یکی بوده. معلومه دیگه. گلابوتهایی که اون بالا هست حتی روی این نقاشی هم هست. حتی اینجا همون تاقچه ولی اینجا مرمت شده امروزیه. الو سلام. خب الان ما از اتاق اومدیم بیرون، داریم کم کم میایم پایین که این طرف خونه میشه و میخوایم بریم سر سردچای که تو خونه حاج حسن نشونتون دادم و این طرف هم زیرزمین و باغچه میشه. بریم زیرزمین و باغچه رو ببینیم و بریم سراغ سردچای. اینجا زیرزمین خونه بوده.
الان نور نداریم، ولی مثلا زیرزمین‌ها به اندازه همون اتاق‌ها طبق همون چیزی که خونه حاج حسن کبیری دیدیم ساخته می‌شده و یکی بوده. خب الان زیرزمین دیدنمون تموم شد، داریم میریم طرف یه جاده‌ای که به یاد قدیم میفته که برسیم به سرچای. برمیخوریم به این یانه. رو هر خونه قدیمی یانه سر این خونه این یانه بوده که توش به عنوان هاون ازش استفاده میکردن و چاه این خونه و اینم که دول بوده. دول از چرم ساخته میشده. کار اینا چجوری بوده؟ اینم یه نمونه سرچای دیگه است. این چوب وقتی که برداریم کار این چاه شروع میشه و ما اینا تابش میدیم و این دول میره پایین، چاه پر میکنه میاد بالا و وقتی که این چوبا بذاریم اینجا این دیگه به هیچ عنوان کار نمیکنه و گیر داره. از در ورودی اومدیم، یعنی خونه بالا بود، این طرف میشه طرف مطبخ و چاه و اینا که میریم این طرف رو نشونتون میدم. اینجا کاهدون خونه بوده یا حالا جایی که کاهها رو نگه میداشتن. کاهدون خونه اینجا میشده. اینجا مطبخ خونه بوده که آب می آوردن اینجا و غذاهاشون رو میپختن. از اونجا از سر چاه آب میکشتن می آوردن اینجا و توی این تندور هم حتی نون میپختن. دومادون کاری میکرده که به عنوان هواکش بوده که اکسیژن می اومده که اینا تو اینجا خفه نشه و دوده نکنه که اینجا اینطوری بشه. اینا که به عنوان کته حساب می شده و اینا هم لاخولیاشون رو اینجا میذاشتن، یعنی لاخولیا و اینجا هم که برای اون پهن کردنشون لاخول وقتی که یه آتیشی درست میکردن غذا رو اونجا میذاشتن به میگن لاخولی دم بکشه. آره به میگن لاخول کردن. آتیشه میریختن. ایشون هم آقای موسوی داماد آقای تات هستن. حتی برای این که بارون داخل خونه نیاد و به نسبت مناسب باشه یه سرپناهی میذاشتن که معلوم باشه اینجا مطبخ خونه هست. اینجا اومدیم جلوتر از مسجد ابوالفضل خونه آقای تات رسیدیم به خونه غلامرضا جعفری یا غلامرضا حیدر که میریم جلوتر و از این کوچه که میریم تو کوچه الاسکه از اون کوچه به بعد میشه گذر حاج هادی خان عبداللهی که یکی از پزشکان بزرگ و حاذق شهر تات بودن و خیلی از دردای لاعلاج که میتونیم بگیم درمان نمیشد و ایشون میتونستن درمان کنن. و الان ما داریم از گذر حاج هادی خان رد میشیم تا به منزل خودشون برسیم. دیوار اول منزل اندرونی حاج هادی خان که از اینجا شروع میشه و تا به اون سردری که سردر طبابت خونه یا منزل بوده پایان بخشیده میشه. این اندرونی به دلایلی حالا فرسوده شده بود، فروختندش، الان به دست مهندس دهقان مرمت شده و بازسازی شده و هنوزم پابرجاست. اون طرفم که دالون قدیمی منزل حاجی خان و طبابت خونه هست اینجا بوده که درب اصلی منزل حاج هادی خان بوده اینجا بوده. یعنی اینجا در واقع مطب هم بوده دیگه. اینجا مطب هم بوده. سقاخونه‌ای که دم منزل حاجی خان هست. این سقاخونه یه سنگی داخلش بود که به عنوان حاجت بود یا هر چیز دیگه که اون سنگو بردن. هر کسی دخیل میبست به این سقاخونه ردخور نداشت که بی جواب بمونه. و اینم به این اسم میشناسندش، سقاخونه دم خونه حاجی خان. حاجی خان بله، اینم بسیار عالی. سلام. شب‌های تات خیلی شب‌های آرامش بخشیه در کوچه‌های تاریخی و
کاهگلی همونطور که میبینید خیلی آرامش بخشه و دور از هیاهوی شهر و دور از سر و صدا و دور از آلودگیه. من خودم این سکوت و این سادگی و این زیبایی رو خیلی میپسندم و این در قدیمی که میبینید خیلی ها گفتم، من بازم خدمتتون عرض کنم که در قدیم قسمت مردکوب داشتیم که صداش ببینید متفاوته با در قسمت زنکوب و باعث می شده که بدونن مردم که با خانم خونه کار دارن یا با آقای خونه. در قدیم سردرها رو بسیار زیبا درست میکردن که حالت دعوت کننده باشه، حالت خانا باشه که مهمان راه پیدا کنه با خوشبختی و خوشحالی به داخل منزل. و حتی در قسمت ورودی سکوهایی بوده برای نشستن که حالا این خونه به دلیل اینکه در معبر عمومی قرار می گرفته مجبور شده اون سکو رو نداشته باشه، وگرنه این سکو رو داشته. بفهم. ببخشید. لباس بختیاری میپوشه. به به، آها این شلوارشه. من اسم شریف آقای سلمانم. آقا سلمان چجوری بختیاری هستین شما؟ بله، ما مال شهر کردیم، اردل ناقون، مال خود اردلیم ما. آره من بروجن رفتم، شهر کردم رفتم. ما در خدمت. بروجن یه جایی داره به اسم سیاست. بله بله. ماست و پنیر خوبی داره. پنیر خوب، کش، قارا، کره. درسته. ای سلام عزیزم، الهی دورت بگردم. من چه لباس زیبایی. این هم لباس بختیاریه دیگه. بعد برای بچه‌ها متفاوته یا نه؟ مثلا همین جورشون دارن. دوست داری این لباسو عمو؟ آره؟ خیلی هم زیبا شدی. یه دور بزن ببینم لباس چقدر زیباست. آره یکم آرومتر بذار. آروم. به به. صبح به مامان سلام میده، همین که چشمم وا میشه اونم واسه بوسیدن هر جا نشسته پا میشه. مادر بزرگ عمه جون در با بشه میگم سلام، خوشحال خیلی مهربون به آسمون سلام میده، ستاره چشمک میزنه تو دنیا هرچی خوبیه و سلام حال منه. این گفتیم غذای دمپختی برنج لنجان و هم گوشت همین منطقه. بیا با ما شما بخور. ما اینجا یه غذای محلی داریم که البته ما چون تو راه بودیم نرسیدیم از مراحل درست کردنش بگیم. خانم خسروی زحمتش کشیدن. درسته خانم خسروی؟ بله. خانم خسروی چجوری درست میشه این غذا؟ اسمش چیه؟ این اسمش دمپخت ماش مخصوص اصفهانه. غذای اصفهان. آره دمپخت ماش. بله. چون ما دمپخت هم مثلا اونور یاسوج و جای دیگه هم داریم. درسته؟ بله. یکم متفاوت تره. درسته؟ بله این با گوشت بره. بله. ماش و برنج لنجان. بعد به چه طریقی درست میشه؟ گوشت رو میذاریم 3-4 ساعت قشنگ بپزه. بله. با ادویجاتش. بعد لحظه آخر برنج خیس خورده و ماش اینا رو هم بهش اضافه میکنیم. بعد توی قابلمه دیگه بخوایم تهدیگ بذاریم، توی قابلمه دیگه تهدیگ میذاریم، میریزیمش تو که 3-4 ساعت دم بکشه. بعد اون سیب زمینی اشانتیونه؟ عروسا بالا نشونه دمادا رو صندلی، سر عروس گل بریزین، سر داماد اشرتی. خوشه؟ آره شد. هر چی بلدی بخون. ما توی منطقه زندگی میکردیم که 100 سال پیش ما دکتری داشتیم به نام دکتر هادخان عبداللهی، مدرکاش هم هست با سند موثق و ایشون 17مین نفر دکتر دارالفنون در تهران بوده
و برای تبابت اون زمان بزرگان این منطقه، پدر بزرگ من و بزرگان همکاری میکنند، این مرد میارندش اینجا برای تبابت. بسیار عالی. پس آدمای باسواد و تحصیل کرده و اهل دانش پس زیاد داره. باغچه حمومی داریم که یکی از مکانهای تاریخی هستش که عمو بهتر میدونم، پاتخت بهش میگفتن و آفتابگاه هم بهش میگفتن. من اینجا یه نماد به کار بردم. و گوب چینا یکی از شغل‌های قدیمی بوده که خانم‌های این منطقه مخصوصا خانم‌های تاد بودن که از همسایه مادر چه کاری گفتیم؟ گیوه چینی بوده ولی به زبان عامیانه تاد لهجه تاد گوبه میگفتن. گیوه رو بله. گیوه چینی و بهترین گیوه های دیگه. شهر تاد بله. همون تخت کشی بهترین گیوه های ملکی و تاد داشته که حتی اصفهان فروش داشته و خیلی هم قیمت الان فکر کنم باشه و قیمت خیلی بالایی داره و یکی از هنرهای مردان تاد و خانم‌های تاد همون گیوه چینی بوده و تخت کشی بوده. و یکی از من به کار بردم نماد چینیه. یکی از که هنوز مردای تاد نماد چینی حالا هنوز از 40 سال پیش بوده این نماد چینی و هنوز که هر جوونامون حالا ببینید کار الان نیست ولی هنوز اون هنر نماد چینی مال شهر تاد هست. نماد چینی گفتیم. بله. چی میشه نماد چینی؟ نمادهای ساختمون رو به کار می‌بردم. بله. من نوشتم. و خیاطای تاد هم خیلی معروف. بله برای خیاطی حدود 70 سال پیش ما حدود 70 باب مغازه تاد داشته و مردان تاد از حتی خانم هاشون از تلاش و خیلی پرتلاش و کوشش بودن. یه دفعه دیگه براش بخور. شادماد رفته به سینه درد میکنه. شادماد تهره به تهران به برای کلانتری 130 پنجم به آرزه برای شربت خوری. این کرسی از نظر پزشکی که بخوای حساب کنی فشار خون رو یه هوا نگه می‌داره و از زمانی که کرسی و حمامای خزینه تو منطقه ما برداشته شد کمر درد پا درد هم زیاد شد. آره آفرین. طبیعتا مفید بوده. بله. این یکی. کلمه دوم میمدن عمو میمد، خاله میمد، اقوام میمدن، رفقا میمدن پا کرسی مینشستن. آجیوشون هم که امروز دیگه برچیده شده به جاش پفک اومده فلان و نه سابق بود خشکه بود سنجد بود. بله. میریختن رو کرسی و چی معمولا محصولات خود منطقه هم بود. بله مثلا خودی هر آبادی من فکر کنم یه وقت یه احتیاج به یه قند چای بود بخوان بخرن و الا هر نوع غذایی که شما بگوی تنقلاتشون خودشون میکشتن. عدس، جو، گندم، برنج، انواع اقسام خوراکی ها رو خودشون میکشتن استفاده میکردن. بعد این کرسی خاصیت های دیگه هم که داشت داستانای عجیبی. خاصیت های کرسی اینا بود. امروز شده از تلویزیون و این رسانه های خوبم هم بله امکانات خوبم هم ما باید بتونیم از طریق خوبش استفاده کنیم. چیه کتابتون؟ ببخش اصفایی میکنم تاد سرزمین مادری که من مدت 3 سال من اینو جمع آوری کردم از فرهنگ عامی مردم. بله. و موضوعش چیه؟ موضوعش در مورد فرهنگ عامه مردم هستش. در مورد بیشتر میگم تاریخ شفاهی از مردم تاد هستش که به مدت 3 سال جمع آوری شده. آقای انصاری تو این 3 سال مدت واقعا تو این مدت خیلی به بنده کمک کردن. عروسی برای حنابندون. آره برای حنابندون. بفهمید. آیدومار حنام بنده گل در حنام بنده این حنای عاشقی را به دست پا بنده در حنا نباشد آب طلا بنده آیدومار حنام بنده گل در حنا بنده. خوب شد؟ آفرین. یعنی که پیر دل به ناشطرم
بگه بونه حالا یه مثلا پیر زن و دل به نشاترم تا بله صد البته. آی همومی آب حمام تازه کن تا بیارن شازده دوماد حنا میبنده ایشالا مبارکش باد به دست و پا میبنده ایشالا مبارکش باد اگر حنا نباشه شمش طلا میبنده آهای هندونه امشب حنا بندونه. گرفتاری مادی جوونا ما رو زمینگیر کرده و این رسانه‌های ناهموار. پس ما به این نتیجه میرسیم که اگر ما بخوام پروژه های قدیمیمون از ساختمون، کتابامون، حماممون، مسجدمون، راهامون، گذرگاه هایی که مهد تمدن ما بوده، حالا یا تو شهر یا تو دهات یا تو پاتر، اینا احتیاج به زمان داره، به کارشناس داره، عشق، علاقه. امیدواریم که روزی باشه و ببینیم و راه بیفته. ولی خب اینا همه نشوناش است. الان 4 تا جوان میان سرمایه گذاری بکنن، کم کم اثر میذاره. بله شما ببینید همین کاری که آقای هاشمی کرده شاید این جلسه 100می باشه. حالا یا جهانگردان اومدن یا رفیقا اومدن، مثل ما الان اینجا جمع شدیم، اینا خیلی اثر خوب داره و من امیدوارم. به نوام میگم، به بچه ها میگم بابا زمان سپری میشه، یه کاری بکنین این عمرتون که سپری میشه یه چیزی یاد بگیرین برای گذشته‌هاتون، اینا رو تقدیم بکنین به بچه ها. همین که الان من دارم پدر من بر ما گفته، من برای بچه میگم اینا باید به طور رومانسوار دیکته بشه بعدن. چون قبلا اون موقع روستای اتحاد بود، بعدش شهر شد. بعد این خونه رو بعد از اینکه چندین خونه معامله نشد پیدا کردیم. حالا دلیل اینکه خونه های دیگه مثلا معامله نشد این بود که خیلی ارث و میراثی بود، مثلا یکیشون تهران بود، یکیشون خارج از کشور بود نبود، و دلیل اینم که این خونه های تاریخی مرمت نمیشه همینه دیگه. مشکلات همینه. بله. و بعد ما دیگه این خونه رو خدا رو شکر پیدا کردیم و از سال 97 تا 1401 یعنی 4 سال مرمتش طول کشید. 4 تا جوون بودیم، حالا با پس‌انداز خودمون و کمک‌های وام دولتی خدا رو شکر تونستیم سال 1401 راه اندازیش کنیم و اینم یکی از اتاقاشه. سلام. همونطور که دیدید توی این چند روز آثار تاریخی و خانه‌های تاریخی رو دیدید، همشون نیازمند مرمت و سرمایه گذاری هست. ما دعوت میکنیم از سرمایه گذاران عزیز و گردشگران که تشریف بیارن. هم مکان اقامتی داریم، اقامتگاه بومگردی برج کبوتر، هم این که میتونیم راهنمایی کنیم برای تادگردی و هم این که شما رو به افرادی که فروشنده خانه های تاریخی هستن معرفی میکنیم که سرمایه گذاری کنید و مطمئن باشید که جواب میگیرید و گردشگری رو که صنعت سبزی هست گسترش میدیم.